سلام و درود بر عزیزان دل وسی سلامتی. ما آمدیم سمت منطقه یک که کجا میشه؟ قیتریه. قیتریه یه ایسکا داره، ایسکا مترو اون سمت. از ایسکا که مترو پیادشی تشریف بیاره سمت کوچه ارغوان. حالا یه چند قدیم با هم دیگه قدم میزنیم، اینجا رو به تو معرفی میکنم. اگه دوست داشتی تو کامنت ها به من بگید که چه جایی رو دوست دارید من اون مناطق برم. اگه تعداد کامنت ها بالا باشه اون قسمت میرم. نازه که میدونید منطقه یک قیتریه و اقدسیه و نمیدونم این دو جا رو پوشش میده. نیاوران هم هست دیگه، نیاوران جای دیگه. اگه بخوایم ما کل عرض به حضور شما کل تهران رو بگردیم یه 6-7 ماهی طول میکشه کوچه پسکشاشو. جای زیبایی داره، خیلی زیبا، دیدنی. بالاخره یه زمانی از 200 سال قبل تا الان بالاخره اینجا سلطنتی بود، پادشاهی اومدن رفتن. بالاخره اینا رو بسی مد نظر بگیرید دیگه، جای خیلی دیدنی است که من به خودم شخصه ندیدم. از اون میرم تو گوگل سرچ میکنم و توی اینستاگرام مثلا طرف معرفی میکنه میام. اگر نه خیلی جای دیدنی، خیلی جای مخفی، خیلی جای پنهان داره که اصلا نمیتونم بیام. خب رسیدیم به کوچه لطفی. ببینید درباره قیمت، درباره نمیدونم اینجور چیزا حالا من صحبت نمی کنم. حالا بگم اینجا متری خونه مثلا به فرض دارم میگم 180 میلیونه، رهن کاملش حدودای 4 میلیارده. میتونم صحبت کنم بگم بهتون، اما چه فایده؟ شما فقط از جاه لذت ببرید. اینجا هم که پیش دبستانه خیلی هم عالی. پیش دبستان ساکت دنج. ببینید تهرانی عزیز، نه به اون بازار 15 خرداد، نه به اینجا، اون شلوغی. کسی راحتی اعصاب میخواد، راحتی نمیدونم جسمی روحی میخواد، به نظر من فرار نکنه بزنه تهران، بزنه بیرون. اینجور جا هست اگر تمکن مالی داره. حالا من کار ندارم، بنده خدا رو خیلی کسی هستم توی یه اتاق زندگی میکنم، توی یه آپارتمان زندگی میکنم، نمیتونن توی شرایط یه مترش هم نمیتونن اینجا بخرن. از اون این که تمکن مالی دارن یا خود تهران انقدر جاهای دیدنی و انقدر جاهای دینج هست، یا محدوده تهران، حاشیه‌های تهران که تشریف بیارن اینجا هستش. آره خلاصه گفتیم اینجا رو به شما معرفی کنیم، انشالله که مثمر ثمر باشه براتون. هر جایی شما بگی کامنت بذارید من میرم اونجا هم برای شما این نظری میکنم میفرستم براتون. حاله آقا اومد پایین. خب ما آمدیم یکی از کوچه های زیباش، من درخت توته. البته این توتا نمیشه دستم چون ریشه داخل خونه است. اگه ریشه بیرون بود جلوی در بود شهرداری ساخته، البته همه رو نه، میشد توت کم اگه طرف راضی نباشه نمیشه کندش. خب جای زیبا. ببینید یه چیز من به شما بگم، کسایی که مهاجرت میکنن به نظر من کار ندارم، حتی توی بالای شهر هم هستن، جای خوب، مکان خوب، خونه های خوب، نمیدونم از حضور شما که از لحاظ امکانات بسیار عالی، اما مهاجرت میکنم میرن اونجا میگم بله اونجا بهتره فلان. من کار ندارم اونجا، رو پیشرفته تر از ماست اونجا بعضی چیزاش.
ما اینجا که پا میذاری، الان اینجا که من هستم انرژی خاصی داره، انرژی بالایی داره، ساکت، دنج، خونه های بسیار زیبا. ببینید من نمیگم، من منکر این نیستم که آقا محیط تاثیر نداره. چرا؟ بهترین جا، بهترین خونه، بهترین مکان، بهترین آدم ها بالاخره هستن، توی مکان هایی هستن که روی روح و روان بچه خود و خانواده تاثیر میذاره. طرف میبینید ته جنوب شهر زندگی میکنه، بنده خدا کوچه سر و صدا، آپارتمان ها نمیدونم 200 واحد ساختن، اون معلومه دیگه به روح و روانشون تاثیر داره دیگه. پدر طرف در میره. خدا ایشالله به حق امیرالمومنین، ایشالله به همه ایرانیا بده، به همه ایرانیا ایشالله بتونم بهترین زندگی رو کنم. زندگی بسیار کوتاست. طرف درسته که مثلا بیاد میگه آقا تو که خیلی مولتی میلیاردری، چی با خودت بردی؟ خب بنده خدا اینه درست. خب فقیر به دنیا اومدیم، حداقل ثروتمند و سلامتی کامل از این دنیا بریم. همش نمیشه که. بله درسته، طرف چی با خودش نمیبره، همه زندگی خوب کرده تو این دنیا، من اینو قبول دارم. به نظر من داشته باشی، اونی که داره زندگی نمیکنه، زندگی نمیکنه متاسفانه، پولشو میذاره برای قراسش. بسی گفتم این یه تیکرم برای شما بگیرم، یعنی کوچه زیبایی بود چشمو گرفت. من میخواستم برم سمت موزه، اما موزه رو ایشاله بودم میتونم برم، اگه نشد که روزهای آینده موزه رو براتون اشتراک میذارم، فیلمشو میگیرم میذارم تو کانال. شما هم ایشاله حمایت کنی، به خود روحیه بگیریم ایشاله و قاطعیت بریم جلو جای دیدنی تهران رو شو بودم انشاءالله. عزیزان ما آمدیم توی کوچه دیگه، کوچه شبنما، اما چند تا کوچه بالاتر، چند تا کوچه بالاتره. البته یه چیز من به شما بگم، اونایی که جنوب شهر میشینن میان بالای شهر، یه خود برایشون سخت میشه، چون بالای شهر خیلی ساکت، همسایه با همسایه به اون صورت کاری نداره. جنوب شهر مثلا میبینی همه چی با هم یه جاست، درمونگا، نمیدونم بقالی، میوه فروشی، همه چی. اما اینجا مثلا نونوایی، نمیدونم خیلی چیزها، اما اینجا میخوایم یه خرید کنی واسه حد اقل بکنم یه 500 متر یک کیلومتر بری یه خرید میبینی نون میخوای، بعد من کجاست نون، کجاست اینجا، اصلا معلوم نونش کجاست، یه خود سخت میشه براش. از اینکه احساسی رفتار میکنم نه ما بریم بالای شهر، خوبه نمیگم بده، اما به روحیهشو داری، تا بچگی توی پایین شهر زندگی کردی، یعنی روحیهشو داری اینجا زندگی کنی، میتونی اینجا زندگی کنی، بعد بیا اینجا زندگی کنی. خیلی خوشم. این جای دیگه هست که خیلی بسیار زیباست، فقط اینجا نیست. یه جای من رفتم سالها قبل، یک کاش اونجا رو میگرفتن فیلم دیگه نشد دیگه، من یادم هم نیست از کدوم مسیر برم. رو کل اینجا من خودم شخصا بیام مثلا اینجوری بگردم این کوچه پس کوچه ها، نه بیشتر جای دیدنیش موزه ها، کاخ موزه ها، نمیدونم بازار گاهی قدیمیش رفتم. بله بوی بهارم میاد، اصلا بوی درخت ها، بوی این گل ها. ببین یه چیز من به شما بگم، سعی کنید زیاد بو نکنید. بعضی این گل ها آلرژیزا هست، موقعی که بو میکنید دیگه بینیتون گرفته میشه، عطسه میکنید، دیگه نمیتونید خود بی خود میشید. اصلا این کار رو نکنید. برای من اتفاق افتاده دیگه، به به اینجا باغه، چه باغ خیلی قشنگ، چه باغ خیلی باریک مینی، خیلی قشنگ. این گلا رو میگم ها، سعی کن بو نکنید اینا، بالاخره بعضی سمپاچی شده، بعضیش خود خطریه. به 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 درخت فکر کنم برای بالای
200 سال. بله 100 درصد. بالای 200 سال. خب عزیزان دل، تا اینجا همراهی کردید منو. تشکر میکنم. انشالله جای بهتری، انشالله بتونم جای بهتری انشالله به اشتراک بذارم. خب موفق و معید باشید. انشالله موزهرم، انشالله من بتونم میرم کوچه خلیلی، هم فامیلی منه. موفق باشید، خداحافظ.